الرحیم. از استارت مینو یک چیز باقی مانده بود که او وایس ریکاردر بود. استارت مینو میریم، آل اپس داخل میشیم، از این قسمت در بخش حروف وی میریم. اینجا ببین بخش حرف وی، این حرف وی. از این قسمت چی رو میگیریم؟ وایس ریکاردر که دیروز خودت یک سوالم کرده بودید این مورد، گفته بودم میخواندیم. وایس ریکاردر را که باز کردیم، اما قبل از او باید چی کار بکنیم؟ اما کاری که دیروز کردیم، در بالای ساوند یا اسپیکر راست کلیک، ریکاردینگ دیوایس میریم، از این قسمت میکروفون خود چک میکنیم، پراپرتیز و لیول آوازش بلند میکنیم، اوکی اوکی. بعد از اون میایم چی میگیم؟ ریکارد میگیم. درست؟ در این قسمت که آمدیم اینی علامه ریکارد است، بالای از این کلیک میکنیم، اتومات اینا شروع شد در ریکارد. ببینید ثانیه ها در حالت گذشتن است. وقتی حرف هم بزنیم سیگنال ها ببینید حرکت میکنه. اگر مثلا صحبت ما در یک قسمت توقف پیدا میکرد ولی ادامه داشت، باز میتونیم از این قسمت پاز کنیم، پاز توقف میکنه، پس دوباره بالای پاز کلیک بکنیم، ریزوم میشه. ریزوم که شد پس دوباره چی میکنه؟ به ریکارد ادامه میده. اگر تمام شد ریکارد ما استاپ میگیم، این خودش اتومات ثبت میشه. درست؟ ثبت شد. اینا دوباره اینجا کلیک کنیم، کلیک میکنیم، اتومات اینا شروع شد در ریکارد. ببینید ثانیه ها در حالت گذشتن. درست است؟ ای بود از چی کار؟ ساوند ریکاردر. پس اینا کلوز میکنیم. دیگه آمدیم در استارت مینو. اینجا دیگه چیز باقی نمانده که ما بخونیم، فقط ادامه میدیم درس خود از بخش پروگرام های یوتیلیتی. یوتیلیتی پروگرامز همه پروگرام هایی را میگه که توفیلی همراه یک پروگرام دیگه باشه. مثلا وردپد، نوتپد، پینت و همراه ویندوز می باشه. وقتی ویندوز نصب کردیم این برنامه میاد. درست شد؟ اینا از جمله یوتیلیتی پروگرامز هستند. ویندوز هم میگیریم همراه آر تا رن باشه و نوشته میکنیم وردپد انتر میکنیم، وردپد ما باز میشه. یا میتونیم در رن نوشته بکنیم رایت، اما رایت نوشتن، رایت نوشته بکنیم چی میشه؟ انتر کنیم باز میشه وردپد. وردپد یکی از جمله پروگرام های خود ویندوز است که برای ثبت کردن یادداشت های روزمره از این برنامه استفاده میشه. فایلی که در برنامه وردپد ساخته میشه به نام داکومنت گفته میشه و اکستنشن یا مخففش چی هستن؟ RTF Rich Text Format. RTF اکستنشنش هست. اکستنشن به خاطر تفاوت قائل شدن بین فایل های که در کامپیوتر وجود داره استفاده میشه. ببینید مثلا این فایل اکستنشنش چی است؟ DOCX. از این چی است؟ PNG. از این BMP. هر کدام از اینا چی داره؟ از خود اکستنشن داره. از این چی است؟ سایکو XLSX. این اکستنشن ها به خاطر تفاوت قائل شدن بین فایل های پروگرامات که بتانیم مثلا دو تا فایل ها به یک نام ذخیره کنیم. اگر در موبایل دو نمبر به یک نام ذخیره کنی نمیشه، قبول نمیکنه. چرا؟ به خاطر که اکستنشن هر دوش نمبر است. اگر یکیش اکستنشن یک چیز باشه دیگه چیز رو قبول میکنه. اما در کامپیوتر ببینید این فایل و این فایل احمد نام مانده نمیتونیم. ببینید هر دوش احمد نام ماندیم ولی ایش اونجا چی گرفتن؟ دو گرفتن. چرا؟ به خاطر از اینکه این هم DOCX است، این هم DOCX است. نمیشه دو تا DOCX. ای که DOCX است ای PNG ببین، ای هم احمد، ای هم احمد. قبول شده. درست؟ این را میگن اکستنشن، به خاطر می استفاده میشه. این قسمت است به نام کویک اکسس تولبار. از اینی خطک شروع به اینی خطک ختم میشه. کویک اکسس تولبار. و از این خط شروع تا اینی قسمت به نام تایتل بار یاد میکنید. اینی خط بالا را آبی که است. تایتل بار. وظیفه تایتل بار نشان دادن نام فایل به نام پروگرام. اینا به نام کپشن بتن یا کنترل بتن یاد میکنن که منیمایز برنامه را پایین میاره رو تسک بار. پس دوباره کلیک کنیم بالا ریستور شوه. این سایز برنامه را، سایز صفحه برنامه را کوچک میکنه. ریستور داون. پس دوباره همی به ماکسیمایز تبدیل میشه. دوباره همی را بزنیم بزرگ میشه صفحه. کلوز برنامه را بسته میکنه. دیگه آمدیم بالای فایل مینو که اینا میگن فایل مینو و اینا به نام تاب یاد میشه. مثلا هوم تاب، ویو تاب. درست؟ این قسمت به نام ریبون یاد میشه که این یاد چی است؟ باید اینجا نامکا داره. کلیپبورد، فونت، پاراگراف، انسرت، دیتینگ یا چیز. اینا را به نام کامند گروپ میگن. کامند گروپی به طور مثال اینجا یک خط است. از اینی خط تا اینی خط یک گروپی از کامند است به نام فونت. درست؟ خب این خطکش است. خطکش افقی را به نام هوریزونتال رولر یاد میکنن
و یا خطکش عمودی هم می باشه که او را به نام ورتیکال رولر یاد میکنم. خطکش عمودی شه. خطکش عمودی در برنامه وردپد نیست به خاطر که صفحه از این متوالی است، از اون خاطر در برنامه وردپد نیست. در برنامه ورد چون صفحاتش است جدا جداست، از اون خاطر در ورد است ورتیکالش عمودی در ورد است. خب اینی خط پایین است به نام استاتوس بار و این زوم که صفحه را برای ما خورده و کلان میکنه. من پیشخط میکنم، مثبتش هم بزرگ میکنم و او علامه که بلبل میکنه در این قسمت ایره به نام کرسر میگن. کرسر. حالا درس عملی خود از سر کویک اکسس تول بار شروع میکنیم. ببینید او مشکل نداره، او از تنظیمات میشه که بعدا میکنم. ببینید به طور مثال ما یک چیز اینجا نوشته میکنیم Welcome to چی هست مطمئن نمیده که میگه سامی زنیم همون میایه رو گرده مجبور رفت میکنیم یه سال زنیم میایه وی واسه از چی هست از کامتشی ها بوده هیچ بکن نده Easy Skills Learning Center. این همی را میخوایم چی کنیم؟ در کامپیوتر خود ذخیره کنیم. میم در کویک اکسس تول بار بالای سیف کلیک میکنیم. سیف دیالوگ باکس که باز شد میریم از این قسمت حافظه تعیین میکنیم. دسکتاپ بعدا نام میتیم برش. با طور مثال به نام ایزی چی میکنیم؟ ذخیره میکنیم. این باز هم رقم شد. مجبورش شکلان بکنیم. ایزی ببینین ریچ تکست فرمت RTF اکستنشنش هست. سیف کنین فایل ذخیره شد به نام ایزی. ولی اگر بعدا هر قدر تغییراتی که تغییری بیارین شما خودمون تغییرات آوردگیتونه این دیگر نیاز نیست که هر بار نام داره برین برش. فقط سیف بگین با اونمون نام سابقش چی میشه؟ ثبت شده میره. علیکم سلام. خب کماند بعدیش هست اندو قبلا خوانده بودیم کنترل زی شارتکتش بود. یک چیزی رو مثلا دلیت بکنین وقتی اندو گفتین پس دوباره میاد ریدو بگین پس دوباره دلیتش میکنه. درست شد؟ رفتیم بالای مینوی فایل نیو یک صفحه جدید به ما میتونه. نیو کلیک کنین بالاش اتومات یک صفحه جدید میاد. اگر احیانا چیزی شما در این صفحه تایپ کرده باشین و این ثبت نشده باشه در کامپیوتر در این حالت اگر نیو بگین باز برای شما مسیج میاد Do you want to save changes to the document؟ تغییراتی که بالای این داکومنت آوردی ثبت میکنی یا نه؟ اگر یس گفتین اگر سیو گفتین اما دیالوگ باکس باز میشه و موقعیت میتین نام میتین سیو میگین. اگر دون سیو گفتین ثبت نمیشه صفحه جدید میاد. اگر کانسل گفتین این صفحه جدید نمیاد. این همتون میمونه. سیو همون سیوی که در خانه ممنوع. سیو از یک فایل با چندین نام، چندین نوعیت و چندین موقعیت میتونین چی کنین؟ ثبت کنین. درست؟ مثلا یک فایل است یک پارچه امتحان جور کردین یک بار و طور مثال نوشته میکنین که صنف مثلا شماره 1 این پارچه برای صنف شماره 1 باشه. باز همون پارچه را دوباره سیو میکنین بالاش نوشته میکنین صنف شماره 2 شماره 2 این را باز سیو بکنین به نام صنف شماره 2 ثبتش کنین. کنم یک پارچه دو بار بدون نام ثبت شده به شکل فقط طرز کارش اونمو سیو باری است. بالاش کلیک بکنین پس دوباره همون صفحه میاد و نام میتین و نوعیت میتین موقعیت اونمو گفت این مثل من هست. پرینت به خاطر چاپ کردن این فایل استفاده میشه که از این قسمت اینجا لیست تمام پرینترهایی که در کامپیوتر ما وصل باشه میآید. یک پرینتر انتخاب میکنین بعد از اون کل همون معلومات چیزی که هست کلش چاپ شوه حالا بگیرین. اگر تنها یک قسمت جای انتخاب کردگیتون میخواین چاپ شوه سلکشن. اگر میخواین خودی همون یک صفحه که کرسرتون از همون چاپ شوه کرنت پیج بگیرین. اگر میخواین که مثلا از فلان صفحه تا فلان صفحه این قسمی چاپ شوه باز در پیجز بیاین شماره صفحه را بزنین. این را تعیین کنین نمبر اف کاپیز چند دانه چاپ شوه از دوبرتون. این که تمام شد باز میگین پرینت. این میره چاپ و کویک پرینت که اسی تنظیماتی که در داخل ازی بود و تنظیماتی نداره. درست؟ پرینت پریویو پیش از اینکه چاپ شوه یک بار نمایش میده براتون که به چی شکل چاپ میشه و هر شکلی که چاپ شوه این نمایش میده. یعنی شکل چاپ شد. ببینید
این قسمت سعی کنین یک نمبر داره نه کلوز کنین پرینت پریویو تانا ببینین دولت ودی نمبر هست پایین صفحه نیست. یعنی که اگر آل بخواین چاپ کنین با نمبر چاپ میشه شماره میکشه. پیج ستاب تنظیمات صفحه ماست. در پیج ستاب داخل میشیم از قسمت سایز چی میکنیم اندازه ورق خود تعیین میکنیم. همین ورقای صفحه که ما شما کار میگیریم چی هست من A4 است. درست A4 را که گرفتیم بعد از سورس منبع این منبع مربوط پرینتر میشه. بعضی پرینترها دو جای برای ورق داره که ورق میمونین از اونجا کش میکنه در وقت پرینتر او را میگم. میدونین از این قسمت منبعش چی بکنین تعیین بکنین. حالا فعلا یک منبع آمده در اینجا به خاطر از اینکه همون پرینتری که فعلا در دیفالت ما قرار داره او پرینتر یک جای ورق بر خود داره مو مشخصه شد به خاطر یک دانه آمده. و اگر اینجا اتوماتیک باشه بهتر است. با اتوماتیک مثلا بعضی پرینترها که اینجا چند منبع میته اتوماتیک شو بگیریم بهتر است به خاطر که هر کدامش که ورق داشت از اون کش کنه. اورینتیشن چرخش صفحه است. اگر پورتریت بود عمودی است اگر لندسکیپ بود افقی است صفحه ما. مرجنس فاصله معلومات از چهار طرف همه صفحه به اساس چی؟ به اساس انچز 1.25 سایز ای انچ است. میگیم که 0.5 شوه یعنی نیم انچ. تاپ هم 0.5 و باتم هم 0.5 و دیگه چی رایت هم 0.5. درست؟ در این قسمت داریم پرینت پیج نمبرز. اگر این تگ مارک فعال بود وقتی که پرینت میکردین با پیج نمبر پرینت میشه. دیدین؟ از همین جا مینا مستقیم در پیج ستاب پرینت میشه. پیج ستاب پرینت این رو طرف کنین تک شو اوکی کنین ببینید پیج نمبر چی شد؟ گم شد. درست شد؟ خب پیج نمبر باشه بهتر است. آمدیم سندین ایمیل. سندین ایمیل همون فایلی را که شما ترتیب میکنین او را میتونین با استفاده از اینترنت از طریق ایمیلتان به جای روان بکنین به کسی دیگه. About WordPad در مورد برنامه WordPad معلومات میده، معلومات مختصر که اونقدر بدت بخورم نیست. Exert معادل به اینی کلوز است. از برنامه ما را خارج می‌سازه، این برنامه را بسته میکنه. و قسمت ریسنت داکومنت فایل های باز شده را به ما نمایش میده. هر قدر فایلی را که ما در وردپد باز کرده باشیم اون همون فایل ها چی میشه اینجا؟ ذخیره میشه. هرگاه خواسته باشیم که را باز بکنیم مثلا اینی فایل را باز کنیم بالاش کلیک کنیم چی میگه؟ اگر فایل وجود داشت باز میشه، اگر وجود نداشت باز اینی رقم مسیج میده. این به 3 دلیل باز کردن نمیتونه. این تو براتون بگم به 3 دلیل. دلیل اولشی که اون همون فایل زمانی که در وردپد باز شده بود مثلا نامش احمد بود، بعد از اینکه پس کلوز شد نامش تغییر داده کسی. این بیچاره میره با نام احمد میپاله. مثلا از روی دسکتاپ باز شده بود در وردپد نامش احمد بود که نامش تغییر کرد بعدن که باز ایره که کلیک میکنی همینجا در ریسنت بالاش اون میره پس هم روی دسکتاپ همونجا را میپاله با نام احمد، میبینه که احمد نام نیست، نامش تغییر کرد. دلیل دومی که وقتی فایل در وردپد باز شده بود در دسکتاپ بود، بعد از کلوز کردن از دسکتاپ انتقال داده شد در داخل یک فولدر، در داخل یک درایو. باز که از ریسنت بالاش کلیک شود این بیچاره برنامه میره روی دسکتاپ هم میپاله که نیست او فایل دیگه. حالا فکر کنیم که میر آقا قاسمی مثلا در سیدرک خانده چیز خانه شاننده 300 فامیلی. این همی آدم امروز رفتم در 300 فامیلی خانه شدیدم. امشب یادم کوچ کنه از یک جای دیگر برم صبح ما برم تو پالم پیدا کردم نقل کرد نه. و دلیل سومی که زمانی که این فایل از روی دسکتاپ باز شد در در وردپد بعد از کلوز شدن این فایل دیلیت شد. یعنی مثلا آل شما آمدین امروز ما را اینجا پیدا کردین، من امشب ما بمرم فردا بین جویا نیزیده خدا ببخشش خوب بسا خوب آدم بود جهت بخیر زیر خواب. این تو میشه. این 3 دلیلی بود که با این 3 دلیل فایل از ریسنت باز نمیشه. و این بود درس امروز ما شما. سوالی اگر باشه مهربانی. در بخش احساس چه بخش دیگه هم بود به نام مثال پرینت و چند هم چی بخش دیگه هم داشت پرینت برو یکی آنو پرینت فایل. پرینت فایل اینمی فایلی را که تنظیم کردین آماده چاپ است. اینمی را با تمام اینمی تنظیمات خود داخل پرینت با تمام اینمی ها به عنوان یک فایل ذخیره میکنه براتون.
مثلا آل پرینتر دان مشکل داره چاپ کردن نمیشه. این را به عنوان یک فایل هم تنظیم کرده میمونین، ذخیره میکنین. فایل پرینتر ذخیره کرده میمونین. هرگاه پرینتر جور شد فقط سر همون فایل شما دبل کلیک کنین پرینت است. در صورتی که تک مارک فعال شد. اگر تک مارک نه ایرا که تک مارک میتی اینجا اپلای کنی باید. یعنی من اگر مو فایل اینال اگر مثلا احیانا از طریق یک پرینتر میخوای چاپ شوه و او پرینتر در لیست نیست، میتونی با زفاین پرینتر داخل شوی از این قسمت پرینتر تا پیدا کنی که در نتورک است یا از هر طریق که پرینتر وصل میشه او را از این چی کنی پیدایش کنی. خیر و خلاص دیگه که هر وقت که نیاز داشته باشه از همونجا اشاره کنیم دست میگه خلاص او ساده میشه، کار آسان میشه. دیگه سوال سوالش هست؟